با درود خدمت شما عزیز دلم عزیزم، در خدمت هستم با یک انرژیخوانی دیگه از سری انرژیخوانی های فال کراش. موضوع این لحظه انرژیخوانی ما جنجال ها و اختلاف های او و رقیب هستش. طرف احساسی شما با رقیب چه مشکلاتی داره، مشکلات جدیدشون چی هستش. با نام و یاد خداوند و یاری کائنات انرژیخوانیمون رو آغاز میکنیم. ما که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو همکنون و در همین لحظه آشکار کنه. بله، تصمیم های طرف احساسی رو نشون میده و اون گربه ای که کنار تصمیماتش هست، انگار که رقیب هر تصمیمی که طرف احساسی میگیره رو به روش میسته، وای میسته بر اساس مسائل احساسیش. یعنی که حالا نگاه میکنه ببینه این تصمیم که طرف احساسی گرفته به نفع او و رابطه هست یا نه. اگر به نفع رقیب و رابطه نباشه، رقیب تو اون مسائل سعی میکنه دخالت کنه و اونجوری مسائل رو پیش ببره که به نفع خودش و رابطه باشه. این چیزی است که طرف احساسی اصلا خوشش نمیاد و داره میگه 3-4 وعده است که رابطهشون در خواب هست، یعنی استوب داره. رابطه 4 شمشیر رو داره اشاره میکنه. حالا اینکه زندانی بودن یا محدود شدن و یا اینکه گیر افتادن در یک سری مسائل رو و گیر افتادن توی چی در مورد سقوط داره اشاره میکنه. انگار که هیچ راهی به جز سقوط رابطه وجود نداره. دو دل شدن طرف احساسی رو داره نشون میده از نظر رفتاری. حالا ممکن هست طرف احساسی توی رفتارش طوری باشه که رقیب خیلی نگران باشه. دقیقا ببینید این وسط این ردیف 7 کارت دقیقا نگاه که میکنیم کارت 4، همونطور که ملاحظه میفرمایید به سقوط رابطه و دودلی. این طرفش همون چیزی که داره نشون میده 4 شمشیر هستش. 4 وعده که رابطه به اختلاف شدید خورده، همونطور که ملاحظه میفرمایید 3 وعدهش گذشته، 1 وعدهش مونده، یا 1 وعدهش گذشته 3 وعدهش مونده. به هر جهت داره به این مسئله اشاره میکنه کائنات. مسئله دیگری که داره بهش اشاره میکنه دسیسه کردن رقیب رو. حالا با توجه به انرژی های منفی دعا و جادو این مسائل داره نشون میده و راههایی که برای خودش بسته رقیب. چون دوچار کارما شده، یعنی که راه ها رو هم برای خودش بسته، خودش رو هم به مشکل انداخته با این کاری که کرده. این که حالا انرژی های منفی رو فرستاده. طرف احساسی نه تنها که در خصوص مسائل احساسیش با شما به مشکل بخوره، در خصوص با شرایط خودشون هم به مشکل خورده. طرف احساسی میگه این کارو برای چی کردی، راهخورم برای خودت بستی. و در اینجا میگه احساس رقیب این هستش که طرف احساسی به شما بهای بیشتری میده، توجه بیشتری داره. حالا حتی اگر شما کات باشید، باز هم نگاه رقیب این هست که طرف احساسی اون به قول معروف علاقهش، اون انعطافش نسبت به شما هست، توجهش مرکز توجه شما هستید. و حتی یه موقع حالا طرف احساسی بیخواب هستش، مشکل داره، ناراحته بابت هر چی که باشه، رقیب احساس میکنه که طرف احساسی به خاطر شما هستش که بیخواب هستش. حالا اگر واقعا اینطور باشه یا نباشه هیچ فرقی نمیکنه برای رقیب اینطور فکر میکنه. بخصوص مسائل مالی هم که یک دودلی رو طرف احساسی پشت سر میگذاره، احساس این که حالا رقیب به خاطر مسائل مالی هستش که به او چسبیده، یا اینکه با مسائل مالی میخواد او رو داشته باشه. به این مسائل خیلی فکر میکنه طرف احساسی، همین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو آشکار کنه. بله، تلاش هایی که طرف احساسی میگه کشیدم برای اینکه تعادل برقرار شه، اما نشد دیگه. همش میگه اختلاف و ناراحتی، استوپ مالی دارم به خاطر اون بستگی هایی که رقیب به وجود آورده، کار و بار و زندگی ما همه چی رو میگه بسته. و مسئله دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه، بله، رفتن از روی غم، اندوه، از روی ناراحتی و این مسائل رو برای رقیب داره نشون میده. طرف احساسی میگه شرایط مالی و احساسی خیلی سخت هستش، بلا تکلیف هستم. قدرت رو توی رابطه میخواد رقیب داشته باشه
و این مسئله طرف احساسی رو خب خیلی ناراحت میکنه، اذیتش میکنه. میگه همش میخواد تو رابطه قدرت داشته باشه، کنترل. ریموت رو رقیب میخواد ایزه دلم، میگه بده ریموت رو به دست من، ریموت دست من باشه. بله. و قدرت رابطه رو میخواد. انتظارات رقیب، انتظاری که میکشه، کارت تعادل رو داره نشون میده. تعادل برقرار بشه اونجوری که رقیب میخواد و حلقه رو میخواد. حالا چه ازدواج کرده چه نکرده دنبال حلقه هستش، یعنی که اون موفقیت، پیروزی. اگر یه نفر قرار تو این رابطه موفق باشه، میگه اون من هستم. رقیب میگه گزینه‌های مختلف رو داره نشون میده. موفقیت در گزینه‌های مختلف رو میخواد و یه رابطه شاد و خوب رو میخواد. همه جوره طرف احساسی رو میخواد. این طرف احساسی رو اینجوری که هست نمیخواد، میخواد طرف احساسی صدش رو توی رابطه برای او بذاره. ولی خب طرف احساسی جامعه احساسش رو میگه به کس دیگه ای داده، نمیتونه جامعه احساسی نداره که بده. و در اینجا میگه مسائل مالی بیشتر با رقیب، مسائلش بیشتر مالی هست تا احساسی. و میگه طرف رقیب هم خودش اینو میدونه، خبر داره، با خبر هست از این موضوع. و عدالت الهی میگه عدالت بر این هستش، چون رقیبم به زور تصاحب میخواد بکنه، نمیخواد با کسی تقسیم کنه طرف احساسی رو. مسائل مالی، تصمیم های مالیش رو داره نشون میده. زیر نظر گرفتن طرف احساسی رو نشون میده. پیشنهاد کوچیک رو و کائنات رو. و در نهایت میگه خیانت اینجا بینشون صورت میگیره. حالا طرف احساسی به اون خیانت میکنه، اون به طرف احساسی خیانت میکنه. حالا شاید نوعش فرق کنه، طرف احساسی خیانت کنه، اون رقیب مالی خیانت کنه. ولی باز هم داره نشون میده که یک رابطه دو نفره، دو طرفه سالم نیستش این رابطه. مسئله که کائنات داره بهش اشاره میکنه، همونطور که ملاحظه میفرمایید، از عنصر هوا داره صحبت میکنه. اشاره به عنصر هوا، متولدین خرداد، مهر و بهمن ماه رو داره ازش یاد میکنه. حالا اینکه طرف احساسی متولدین ماه رقیب شما هستید، هرچی که هستش، میگه که بله، میگه دنبال احساس رفتن، به مسائل احساسی اهمیت دادن. و این مسائل رو ببینیم در ادامه چی میخواد بگه، چی رو میخواد باز کنه. بله. و میگه مجادله، حالا اختلاف داشتن، ناراحتی داشتن، با هم یک و بدو کردن و این مسائل رو داره بهش اشاره میکنه. میگه که یعنی که خیلی گرون تموم شد این مسئله که دنبال احساس رفتن، یا حالا دنبال دو جادوها بهتره بگیم رفتن، برای طرف احساسی خیلی به ضررش تموم شد. ببخشید دلم. بله. ببینیم دیگه چه مسئله رو میخواد کائنات آشکار کنه. بله. میگه که بله، خب حقانیت، حالا اینکه حقانیت اشلیک به معنای اینکه به حقدار میرسه و اون تعادل برقرار میشه. بله. و احساس مسئولیت، حالا اگر طرف احساسی در قبال شما احساس مسئولیت رو کامل ادا نکرده، حالا اگه برای رقیب کاری کرده، خب خیلی پشیمون شده بابت این مسئله. بله. میگه که مسائل خیلی ریز مهمی وجود داشته که طرف احساسی شاید خودش هم فکرش نرسیده، در مورد رقیب چیزایی رو واقعا حس نکرده، نفهمیده. بله. کمک کردن و همکاری کردن، چیزی که انتظارش رو از رقیب داشته ولی خب نشده. ولی با شما یه دیدار میخواد داشته باشه، حالا چه با شما رفت آمد داره چه نداره، یه دیداری رو داره بهش اشاره میکنه، یه صحبت کردنی با شما میخواد داشته باشه. بله. و یک شروع میخواد داشته باشه بعد از این صحبت کردن با شما.
başlangıç به معنای شروع. بله حالا میگه که اون حرص و طمعش کار دستش داده. کائنات میگه طرف احساسی و به این نتیجه رسیده که حالا یا شما گفتی یا باش یا نباش، یا اینکه به این نتیجه رسیده و فداکاری های شما خیلی تو چشمش هست، تو ذهنش باقی مونده. ولی همینطور داره به آخرین پایان این دعواها که بین رقیب و طرف احساسی هست میگه این آخرین پایان هستش دیگه. بعد از این اینا با هم دیگه نمیتونن ادامه بدن که بخوان دعوا کنن، چون آرامش همو ببخشید، چون آرامش همو خیلی بد جور به هم میریزن و میخوان آزاد باشن. یعنی که هر کدوم میخواد آزاد باشه، چون همدیگر خیلی اذیت میکنن. او یاری هم به معنی زنگ خطر هستش، چون واقعا دیگه دارن به هم آسیب میرسونن. لتیشیم هم هماهنگی با هم ارتباط گرفتن نمیتونن که با هم خوب سالم ارتباط بگیرن، خیلی همدیگر رو اذیت میکنن. چیزی که اینجا کائنات داره بهش اشاره میکنه و میگه که دیگه ریسک کردن این رابطه. بله میگه که طرف احساسی احساس میکنه که واقعا زیادی احساسی با این مسئله برخورد کرده و برو بیاهای احساسی ذهنیش رو داره بهش اشاره میکنه. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو آشکار کنه. ببینیم چه موضوعی رو میخواد آشکار کنه کائنات. ولی میگه اصلا دار کافالو، یعنی که اصلا انگار عقلش به جای خط نمیشه یا عقلش قد نمیده به قول معروف. یعنی نگاه طرف احساسی نسبت به رقیب اینطوره، احساس میکنه که این فرد زیاد باهوش نیستش، نمیفهمه داره چی میگه، چی کار میکنه، فقط میگه حرف میزنه اصلا معلوم نیست چی داره میگه. بنده خدا دیگه این کارمای طرف احساسی دیگه. مسئله دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه میگه که از گذشته اون ناراحتی هایی که داشته با طرف احساسی میگه من هنوز هم در خصوص اون مسائلی با من اختلاف داره، هنوزم با من دعوا میکنه به خاطر اون گذشته و ناراحتی هاش. و اون ناراحتیه که در گذشته میگه زندگی کردیم یا گذروندیم یا حالا درسایی که یک کسای دیگه گرفته، میگه همه اونها رو من پیاده میکنه و میگه نمیتونه اون گذشته رو رها کنه. و بله میگه که نمیتونه رها کنه که بخواد لذت ببره از آینده. و بله میگه اینجا درخت برعکس افتاده، یعنی که رابطه سلامت روح و روان و جسم نداره، رابطه بیماری هستش. ایسته دارم چون شد تا این لحظه لایک سابسکرایب نکردی لطفا لایک کن، سابسکرایب کن و اون زنگوله رو اگر نزدی بزن. ایسته دارم میگه مشکلاتشون خیلی بیش از حد دیگه طولانی شد و هر مشکلی میگه یه پایانی داره، ولی خب مشکلات اینا پایان پیدا نمیکنه چون نمیخوان، یه لج و لجبازی بینشونه. بله میگه که حالا مثلا فکر میکردن بچه دارش بشن
رقیب فکر میکرد بچه داشته باشه خیلی بهتر میشد، یا حالا تو حسرت این که کاش بچه دار میشدم یا بچه دار بشم، این که حالا اگرم بچه دار شده خیری از این موضوع ندیده، این که اون حالا دو تا 4 تاش، دو تا 5 تا، دو تا 3 تا شده ولی 4 تا نشده. هر چی رو که حالا تخمین زده بوده اونطور که باید جور در نیومده. ولی میگه در راه اشتباهی هستش و اون راهی که انتخاب کرده پر از غم و اندوه و هیچ شدن و هیچ و پوچ بودن هست و به جایی نخواهد رسید. خیلی واضح. hiç bir yola varmayacak. بله. بله میگه خیلی هم به جابجا شدن مسائل از این قبیل فکر میکنه و همش تو فکر این هستش که زندگی رو تغییر بده. و میگه که دنبال یک شانس خوب هستش، راههایی که براش باز بشه، موفقیت هایی که بتونه به دست بیاره، ولی خب نمیشه هیچ کدوم از اینا. میگه چون توی یک خلأ هستش و میگه که باید یه سری حقایق رو قبول کنه و شفاف سازی کنه برای خودش، چی میخواد، چی داره، چی باید باشه. ولی خب میگه حالا اینجا میگه که از شما میترسه این مار رقیب. خب حالا میتونه واقعا ترس از شما داشته باشه یا اینکه احساس خطر کنه به خاطر رابطهش. میگه چون میترسه به شما نمیتونه زهرش رو بریزه. و میگه که در نهایت حالا بخشیدن و این مسائل رو داره بهش اشاره میکنه که ولی خب طرف احساسی این فرد رو نمیبخشه و نمیتونه کوتاه بیاد. ولی عزیز دلم بنابراین چیزی که طرف احساسی از این رابطه میخواد یک جدایی هستش. یعنی زیادی چرک شده رابطه، خیلی مسخره شده این چیزی که داره کائنات بهش اشاره میکنه. روشون زیاد به هم وا شده، یه چیزایی خیلی بد جور خراب شده و تموم شده. دوست دارم عزیز دلم چه این لحظه لایک سابسکرایب نکن، لطفا لایک و سابسکرایب کن، چند خودت حمایت کن. در نور باشی.